خطاب به ارتشیان ایران: شما میراثدار سرداران میهن‌پرست و خوشنام این سرزمینید. از آریوبرزن و بهرام چوبین و سورنا تا بابک خرمدین و یعقوب لیث و مازیار تا جهانبانی و خسروداد و رحیمی، چگونه میتوانید در برابر جولان و رجزخوانی عوامل بیگانه و جنایتکار وابسته به جمهوری اسلامی در خیابانهای ایران، از هشت‌الشعبی و حزب الله لبنان تا تروریست‌های افغانی و پاکستانی، سکوت و بیعملی پیشه کنید؟ جمهوری اسلامی و سپاه تروریستی و سرکوبگرش در برابر دیدگانتان ده‌ها هزار تن از پاکترین و شجاعترین فرزندان این کشور را سلاخی کردند و هر روز شماری دیگر را به کام مرگ می‌فرستند. این اشغالگران خاک ایران با جنون ویرانگر و آخرالزمانی کشور را در آستانه نابودی قرار داده‌اند. چگونه چشم بر این واقعیت‌ها بسته اید و از ایفای نقش در دفاع از ملک و ملت کناره گرفته اید؟ تاریخ و نسل‌های آینده ایران چگونه درباره شما داوری خواهند کرد؟